به نظر من وقتی هویج رو لاپولویش میکنی به اولوف درجات میرسه. گوشت قلقلی هم نوازش روح میشه. 2 پیمونه برنج باید با یه نمه نمک خیس بخوره. پیمونه یعنی چی؟ پیمونه یعنی ظرفی که برای اندازه‌گیریت استفاده میکنی. میتونه فنجون باشه، میتونه ملاقه باشه. اول به گوشت قلقلیمون بپردازیم. یه پیاز باید رندیده بشه که واسه راحت رنده کردن سرش از ته جدا میشه، روش هم کم میشه. با موندن ریشه تا لحظه آخر مقاومت میکنه و از درون نمیپاشه. پیاز که رنده شه یکم آبشو میگیریم، لازم نیست کبیر بشه. اندازه 2 تا مشت جعفری یا گیشنیز بستگی داره حکم چی باشه. ریز میشه که 60-70% رو میذاریم واسه برنج، باقیش هم میاد لا پیازا. حدود 300 گرم گوشت چرخ کرده لازمه که گوشت هر جای هر حیوانی رو که دوست داشتید استفاده کنید. از هر ادویه‌ای نوک قاشق چایخوری. ادویه‌ها چی هست؟ زردچوبه، پودر سیر، فلفل سیاه و پاپریکا. نصف قاشق چایخوری هم نمک واسه اینکه مزه هر چی که زدیم رو از زندان بی‌مزگی آزاد کنه. گوشت و مواد باید قاطیشن ولی با دست. چرا با دست؟ چون گرمای وجودت به گوشت سرد و بیروح انتقال دا کنه، چربیشو نرم کنه، چسبندگی ایجاد کنه. اینجاست که شاعر میگه از محبت گوشت ها نرم میشون. اگر دوست داشت گوشت قلقلی مثل من درست کنی، یه پیاله آب بذار کنار دستت. با کمال عدم رعایت بهداشت اول دستو خیس میکنیم و بعد تیله های گوشت رو ازش میسازیم. به جای آب روغن هم میتونی استفاده کنی. چرا اسراف؟ چرا به ضررتر وقتی میشه با مایعی از حیات این کارو کرد؟ گوشت قلقلی برای نگه داشتن فرم خودش باید تو یخچال تنهایی بکشه تا بقیه چیزا رو آماده کنیم. یه پیاز لازمه که سر و تهش رو با هم میزنی، 2 شقه میکنیم. حالا یا ازش نگین در میاد یا خلالی خورد میشه که به شخص خلالی رو بیشتر میپسندم. دو تا هویج آوردم، پیشنهاد میکنم تو یه دونه بیاری. اگر اندازه 2 نفر میخوای غذا درست کنی یه دونه بسته. دلیلش هم بعدم میفهم. هویج رو میتونی رنده کنی ولی اگه خواستی مهارتت با چاقو بیشتر بشه و خلالیش کنی، بعد رو کم کنیش، سر و تهو بزن و نصفش کن. بعد نصفیدگی یه ورشو میزنیم که صاف بشه و قل نخوره. بعد نازک برش میدیم و جلوتر به هر سایزی که دل تنگت میخواد ازش خلالی در بیار. هویج دوم زیاده کاری بود و خالی خالی خوردمش. برنجی که خیس خورده باید بپزه. اول بشور، بعد با آب جدید پر کن قابلم رو، بی نمک و بی روغن بپز. 80% باید پزیده بشه، یعنی به درجه پخت 80% برسه. برای آماده کردن مواد لاپولو، پیاز با روغن تفت میخوره. اخلاقش و رنگش که عوض شد، هویجم میاد که چشاشو قوی کنه. هویج در کل اخلاقت هم بهتر میکنه چون فیبر داره و از یبوست جلوگیری میکنه. مواد لاپولو ادویه هم لازم داره. چیاس، زردچوبه و کاری و پاپریکا، هر کدوم نصف قاشق چای خوری. فلفل سیاه و نمک هم برای طعم جلوتر اضافه میشه. یه نکته، چون برنج رو بی نمک گذاشتیم یه باید شورشو در بیاریم که یه طعم بالانسی داشته باشه در آخرین پلوی ما. وقتی عطر همه ادویه ها آزاد شد، دماغت داشت عشق میکرد، یکم آب میریزیم که هرچی تا الان ریختیم با هم آشتی بده و با هم جوش بخورن. آب که ده هوا شد
میدون واسه ورود تیکه گوشتا باز میشه. اینجا حرارت بالایه. مهم اینه که قلقلیا وا نرن، واسه همین اول زیاد سر به سرشون نمیذاریم. وقتی خودشونو گرفتن بعد سر شوخی رو باهاشون باز میکنیم و لامواد فرشون میدیم. سبزی روحیش ضعیفه، زود میسوزه، پس آخرش میاد که چند دقیقه کنار مواد چز بخوره و بعدم که دیگه موادمون آماده میشه. 80% پخته برنج یعنی چی؟ یعنی فکر میکنی کامل پخته ولی زیر دندان شاید یه سختی ازش احساس کنی که ایشون با آب سرد هم آبکش شدن و آماده هم نشینی با اهالی تابه هستن. من همیشه ته‌دیگ نونی رو ترجیح دادم، پس با یکم روغن یه تیکه لواش برای برنج فرش کردم. پلومون میره تو ظرف و چون قراره تا دست پر بشه، برای اطمینان پخته شدن و انتقال حرارت به بالا چند تا دودکش درست کردم. درشو گذاشتم، نیم ساعت روی شعله کم دم بکشه. دانشمندا میگن هویج پخته بتا کاروتن بیشتری رو برات جذب میکنه که واسه بینایی خوبه، ولی اگه خام بخوری واسه دندونت خوبه. دانشمندا همیشه آدمو گیج میکنه. اگر تا اینجای ویدیو رو دیدی مرسی از چشمات. بذارم یه هویج پخته مهمونشون کن و در آخر یادت باشه اگر خوب شد من خوب یاد دادم، اگر خراب شد خودت خراب کردی.